چی بگم ناهید جان؟ مشغول آماده کردن وسایل عروسی الینا هستم. اصلا فرصت نکردم بیام خونه شما. میخواستم خودم برات کارت بیارم، ولی خب خوب شد که اومدی. میتونی کارتو با خودت ببری. راستش نمیتونم قول بدم، ولی سعی میکنم که بیام. باید برم خونه یه هیرم، بچهش داره دنیا میاد. اوه خب دیگه چه خبر؟ پسر چی کار میکنه؟ ماشاءالله، تو کمپانی بین المللی ملتی شغل خیلی خوبی داره. واقعا؟ بذار عکسشو بهت نشون آره بدم. حتما. اینو ببین. این همون پسره، اونم مامانشه. میبینی چقدر جذابه مگه نه؟ فکر کنم این زنه رو جایی دیدم. این خانم طیبه نیست؟ تو میشناسیش؟ نه خیلی خوب نمیشناسم، ولی شوهرش همسایه‌مون بود. همین 2 ماه پیش از اونجا رفت. چی داری میگی؟ حتما برای سوء تفاهم پیش اومده. ولی اینکه شوهرش مرده؟ اینا همون موقع که وجدان و طیبه طلاق نگرفته بودن همسایه‌مون بودن. همون روزا واسه طلاقش توی دادگاه میچرخیدن. ولی آخه اونا به ما گفته بودن که بابای علی از دنیا رفته. والا نمیدونم چرا این حرفو زدن، ولی حقیقت همینه که بهت گفتم عزیزم. خب اینا چرا طلاق گرفتن؟ تو اینو میدونی؟ نه من که چیزی نمیدونم، ولی امجد یه جورایی وجدانو میشناسه، باهاش سلام علیک داره. امجد میگفت که داداش وجدان خیلی اخلاق تندی داره. طیبه هم که مثل من آتیشی بود. اگه شروع میکردن به دعوا هیچ کدوم کوتاه نمیومدن. به هر حال تو باید از اونا بپرسی که چرا این موضوع پنهون کردن. اشکالی نداره، حتما میپرسم. تو بفرما یه چیزی بخور. هیچی نخوردی. اینو بگیر. بفرما. الو؟ کارای عروسی تموم شد؟ هنوز که نه. آماده شدن تا خونه عروس خیلی وقت میبره. کارمون بیشتر از خونه داماده. عروس خانم لباس عروس خریدی؟ چرا؟ واسه چی میپرسی؟ تصمیم تو تغییر ندادی که. من تصمیماتم خیلی محکمه. الینا یه کاری کن، یه عکس از خودت برام بفرست ببینمت. عکس میخوای؟ همین الان بفرستم؟ نه الان نمیشه، بهتره همون روز منو ببینی وگرنه تکراری میشم. خب با لباس عروس نفرست، دلتنگتم، خیلی وقت ندیدمت. خب اگه اصرار داری باشه، از همین الانم عکس میفرستم که منو ببینی. خب بفرست دیگه، دارم از دلتنگی میمیرم. یه لحظه صبر کن، الان میفرستم. واتساپ تو ببین، فرستادم. تو خیلی زیبایی. خیلی ممنون. ولی ای کاش قبول نمی کردی و عکستو نمی فرستادی. من بعداً تماس میگیرم.
مامان چی شده؟ کجا میری که اینقدر به خودت رسیدی؟ خب معلومه که دارم میرم سر کار، نمیرم عروسی که. این پرسیدن داره؟ من میدونم داری کجا میری مامان. بهت گفته بودم برو خونه شهرزاد و بهشون بگو که بجز من نمیتونن کسی رو به عنوان عروس بیارن خونشون. و اگه غیر از این شد جسد منو پیدا میکنید. این چه حرفی میزنی؟ خدا نکنه. پس یه کاری برام انجام بده. آخه من چی کار کنم؟ اونا واسه این عروسی خیلی عجله دارن. چطور جلوشونو بگیرم؟ خب یه کاری کن، بهشون بگو خانواده الینا برای تعطیلات رفتن خارج از کشور. اینجوری چند روز کاری عقب میفته. باشه بهشون میگم. مامان یه لحظه صبر کن. چرا از اول به فکرم نرسید؟ شماره‌شو داری؟ شماره کی؟ شهرزادو میگم. شماره شهرزاد؟ برای چی میخوای؟ بعدن بهت میگم. اول شماره‌شو بده. من شماره‌شو ندارم. آخه واسه چی باید داشته باشم؟ واسه چی میخوای؟ خب شما که میری اونجا شماره‌شو پیدا کن. باشه پیدا میکنم. واقعا؟ آی خدا چقدر خوشگل شدی، شیک و زیبا. شما برو، منم برم توی فیسبوک بچرخم ببینم اگه دوست مشترک داریم میتونم شماره‌شو از اونجا پیدا کنم یا نه. چرا باید شماره‌شو بهت بدم دخترم؟ وقتی اون نمیخواد ازدواج کنه دوستی به چه درد میخوره؟ از اون که چیزی کم نمیشه. اون پسر پول داره. اگه با 1000 تا دخترم باشه بازم براش اشکالی نداره. اما واسه ما فقیر بیچاره ها عیب داره. تازه ما خانواده دختریم. ماییم که سر زبونا میافتیم. ولی شهناز خانم، خب اونا کی برمیگردن؟ نکنه چند ماه طول بکشه. آخه من یه مدت دیگه برمیگردم آمریکا. همین الانم به اندازه کافی دیر شده. نه ایشالا که اینطور نمیشه. الان که مسافرتن. ایشالا وقتی برگشتن با شما آشنا میشن. نگران نباشین. من میگم شما یه بار دیگه باشون تماس بگیرین و بپرسین که برنامه‌شون چیه و کی برمیگردن. باشه حتما تماس میگیرم. ایشون برادرم شهزاده، همون که قراره ازدواج کنه. بله خودش. عجب ایشونن. سلام. علیک سلام. خوش اومدی. خوبی؟ ممنون خوبم. اگه اون پولی که آبجی بهتون گفته کمه بگید که بیشتر بهتون بدیم. شما که میدونید ما هیچ شرطی واسه ازدواج نداریم. جهیزیه هم لازم نیست بیارید. وضع اقتصادیشون هم مهم نیست. فقط میخوام که این وصلت هر چه سریعتر انجام شه. آره به امید خدا. اگه من به شما نگم باید به کی بگم؟ اگه لازم داشتم حتما میگم. هر چی لازم داشتید حتما بهمون بگین. حتما. آبجی بهشون غذا بدین ببرن. آخه این مگه گفتن داره؟ حتما براشون میذارم. خوبه. پس من میرم تو اتاقم برام چای بفرست. ای خدا، برای تو کاری نداره سرنوشت دختر منو با این پسر رقم بزن. تو بزرگ و مهربونی. هر کاری که بخوای بکنی میشه. خدایا یه کاری کن دختر من با این پسر ازدواج بکنه. ای خدا. شهناز چایتون سرد نشه. بله ممنونم. ماشاءالله پسر خیلی خوبیه. خدا عمرش بده. بزرگترین نگرانی من اینه که زودتر برادرم ازدواج کنه. به امید خدا درست میشه.